توی این ویدیو میخوایم نحوه کنترل درایو G120C با PLC 1200 و HMI بررسی کنیم، منتها با این فرض که ما نمیخوایم کل پیام های تلگرام که برای کنترل درایو هست به صورت شبکه شده بیاد. یعنی ما این شبکه پروفینت رو داریم ولی میخوایم با مود شماره 12، یعنی G120 رو من روی مود شماره 12 میذارم که با آنالوگ اینپوت کنترل بشود. یعنی چی؟ یعنی من از اینجا یک از خروجی آنالوگ اوت PLC یه دونه سیگنال 0 تا 20 میلی آمپر ارسال میکنم برای PLC و رفرنس سرعت و تغییر سرعت هم از طریق این آنالوگ آوتپوت انجام میشه و توی فیدبکش هم از طریق آنالوگ آوتپوتی که اینجا به من میده میزان سرعت رو میام به آنالوگ اینپوت PLC وصل میکنم و میزان سرعت رو میخونم. مقادیر رو هم کلا روی HMI مانیتور میکنم و میتونم مقادیر رو ببینم. خب ببینید اون وایرینگی که ما میخوایم انجام بدیم به این صورت هست. این اگر در واقع G120 من باشه، من با یه رنگ دیگه بکشم، این اگر درایو G120 من باشه، من این ورودی AI 0 اینجا که میتونه 0 تا 20 میلی آمپر هم بگیره، اینو وصل میکنم. از کجا دیتاش میاد؟ از آنالوگ اوت PLC میاد این مقدار و یه مقدار بین 0 تا 20 میلی آمپره. به همین ترتیب اینجا که خروجی آنالوگ اوت درایو رو هم که میتونه به صورت 0 تا 10 یا 0 تا 20 میلی آمپر باشه، من وصل میکنم به آنالوگ اینپوت از PLC من منتها ورودی ولتاژی میگیره. پس برای اینکه اینم دیفالتش به صورت پیشفرض رو جریانه، پس برای اینکه من این خروجی رو به ولتاژ تبدیل بکنم یه دونه مقاومت اینجا میذارم به اندازه 500 اوم. اینجا 0 تا 20 میلی آمپر من تبدیل میشود به 0 تا 10 ولت DC که این میاد وصل میشه به ورودی ولتاژ. حالا توی قسمت کنترل تو مود 12 ما یه دونه دیجیتال اینپوت 0 داریم، یه دیجیتال اینپوت 1 داریم و یه دیجیتال اینپوت 2. پس من میام اینجا این رو دیجیتال اینپوت 0 رو این قسمت رو وصل میکنم به Q0، دیجیتال اینپوت 1 رو وصل میکنم به Q1 و دیجیتال اینپوت شماره 2 رو وصل میکنم به Q3 و برنامه متناظر رو هم براش مینویسم که بتونم درایو رو در این حالت به صورت کامل کنترل بکنم. برنامه‌ای هم که برای HMI نوشته شده به این صورت هست. این باعث میشه Q0.0 فعال بشه، Q0.1 رو فعال میکنه و Q0.2 رو فعال میکنه. با این به قسمت من یک عدد بین 0 تا 1370 میدم که میخوام سرعت و RPM رو داشته باشم. این RPM تبدیل میشه به مقدار جریان به همین صورت. پس این میشه ورودی ست پوینت سرعت، این میشه خروجی نمایش اکچوال اسپید و من میتونم اینجا اکچوال اسپید رو ببینم. اینم طراحیه که ما برای HMI باید داشته باشیم. یک نکته خیلی مهم دیگه هست، ما برای اینکه ورودی آنالوگمون رو تو حالت ورودی آنالوگ تو حالت AI جریانی باشه، این دیپ سویچ رو باید به این سمت ببریم. اگر اینجا ملاحظه بفرمایید، یعنی در واقع تو این قسمت اگر من دیپ سویچ رو بیارم رو این قسمت، میشه در واقع ورودی جریانی که حالا هم میتونه 4 تا 20 میلی آمپر باشه، هم میتونه 0 تا 20 میلی آمپر باشه که این مقادیر قابل تنظیم هستن. این اتفاقاتی است که باید بیفته. در مورد برنامه TIA هم خیلی برنامه ساده هست. فقط اتفاقی که باید بیفته اینه که
من برای اینکه این مقدار رو از HMI دریافت میکنم، این مقدار از HMI یعنی MD34 از HMI دریافت میشه، من میگم مقدار 1370 باید معادل بشود با 20 میلی آمپر. اگر عدد A رو وارد کردم چه مقداری باید وارد بشه که این رو اینجا اگر شما تقسیم بکنید، یعنی من 1370 رو اگر تقسیم بر 20 بکنم، مقدار من خواهد شد 1370 تقسیم بر 20 یعنی 68.5. پس عددی که کاربر من وارد میکنه رو باید اینجا تقسیم بر یه دیو یا همون علامت تقسیم بر 68.5 میکنم، یه عدد اینجا به من میده بین 0 تا 20 که این در واقع مثل مثالهای قبل نرمالیزه میشه و در نهایت اسکیل میشه به خروجی QW64 که همون آنالوگ اوت جریانی هست. عکس قضیه هم به این شکل هست. من اگر ولتاژ رو بخونم، ولتاژ من در واقع میتونه بین منهای 10 و 10 باشه. اون مقدار ولتاژی که من از خروجی درایو میخونم میاد نرمالیزه میشه و بعد بین منهای 10 و 10 قرار میگیره. اون عددی که قرار میگیره میگم 1370 معادل 10 ولت هست. پس من اگر این عددی که اینجا اسکیل شده رو ضرب در 137 بکنم، مقدار ولتاژ واقعی من به دست میاد. همین برنامه رو میایم توی تیا می نویسیم. 3 قسمت براش در نظر گرفتیم. قسمت اول خود درایو هست، پارامتراش رو با هم بررسی میکنیم. من برم درایو G120 رو انتخاب بکنم. قسمت کامیژنینگش همونطور که ملاحظه می‌فرمایید SDC یا استاندارد درایو کنترل هستش. توی قسمت تنظیمات مربوط به ست پوینت میگم کاملا همه کارام از طریق درایو میخواد انجام بشه. توی قسمت مودی که برای ست پوینت IO هست، مود شماره 12 هستیم با دیجیتال اینپوت ها و آنالوگ اینپوت آوتپوت ها. قسمت بعد استاندارد هستش، فیلتر نداریم. پارامترهای موتور رو من اینجا وارد کردم، موتور القایی هست و هولدینگ بریک نداریم. لیمیت هایی که مربوط به مینیمم و ماکسیمم اسپید هست رو اینجا وارد کردم. موتور دیتا تشخیص داده میشه و در نهایت یک سامری از کل کار. این میشه تنظیمات مربوط به درایو. تنظیمات مربوط به KTP 700 بیسیک رو هم به این شکل ملاحظه می‌فرمایید. این صفحه روتی هستش که ما براش دیزاین کردیم. این مربوط به دیجیتال اینپوت 1 یا همون آن آف هستش. این دیجیتال اینپوت شما، دیجیتال اینپوت 0، دیجیتال اینپوت 1 و دیجیتال اینپوت 2 رو من اینجا خروجی های Q0 Q1 Q2 رو بهش میدم. اینجا هم همونطور که گفتیم ورودی ست پوینت سرعت رو میتونیم یه عدد بین 0 تا 1370 بدیم که 0 تا 20 میشه و اینجا میتونیم خروجی رو ببینیم. توی برنامه OB هم خیلی ساده برای تنظیمات دیجیتال اینپوت ها من میگم اگر M10.0 این چیزی که از HMI تغییر میدیم M10.0 فعال بشه Q0 فعال میشه. به همین ترتیب M10.1 فعال بشه Q0.1 دیجیتال اینپوت 1 فعال میشه. به همین ترتیب M10.2 که برای اکنالج استفاده میشه. این میشه 3 تا ورودی ها. توی قسمت خوندن ست پوینت سرعت، مقدار سرعت توی این قسمت هر چیزی که کاربر وارد کرد تقسیم بر 68.5 میشه و اون اتفاقاتی که توضیح دادیم انجام میشه. من این برنامه رو نوشتم، دانلودش کردم داخل هم درایو، هم HMI و هم KTP و هم خود PLC. نتیجه کار رو میتونیم با هم دیگه ببینیم. من آنلاین میشم. اول با درایو شروع میکنیم. درایو G120 آنلاین میشیم. خب تو قسمت کامیژنینگ یا تو قسمت پارامتریزیشن اگر من برم، خب اینجا توی آنالوگ اینپوت رو ما اگر ببینیم، یک بار دیگه گو آفلاین.
و اینجا آنلاین بشیم. خب همونطور که ملاحظه فرمایید اینجا 0 تا 20 میلی آمپره. اگر لطف کنید عدد جریان رو تغییر بدید، عدد سرعت رو مثلا رو 685 بذارید که نصف 1370 هست. اینجا دقیقا جریان 10 میلی آمپر رو میبینم، پس این قسمت کاملا داره درست کار میکنه. حالا من اگر برم تو OB1 اینجا آنلاین بشم، اون عددی که کاربر من وارد کرده اینجاست، 685 رو وارد کرده شده 10 میلی آمپر. 10 میلی آمپر نرمالیزه میشه نیم. این نرمالیزه شدهش میریزه توی QW64 یعنی عدد 13824 که من 10 میلی آمپر رو میتونم تو خروجی ببینم. به همین ترتیب اگر من استارت رو بزنم، لطفا استارت رو بزنید. الان استارت که زده شده، مقدار خروجی که برای من اندازه گیری میشه این وارد آنالوگ اینپوت های من میشه که بین منهای 27000 تا 27000 اینجا این عدد، و بعد از اینکه این عدد حالا یه بار اسکیل شد و یک بار ضرب در عدد 137 شد، مقدار سرعت واقعی من توی MD 22 که همون عدد 678 قرار میگیره. حالا این رو مثلا یه تغییر رو سرعت 500 لطفا بذارید. اینجا سرعت 500 تغییر کرد. ست پوینتی که داده میشه توی G120 هم میتونیم ببینیم. ست پوینت سرعت شده 7.286 میلی آمپر و در نهایت این اتفاقات منجر به این شده که من سرعتم به 493 به صورت واقعی برسه. این اتفاقاتی بود برای رصد کردن حالتی که ما میخوایم نتورکمون رو داشته باشیم، ولی مود کنترلی رو از طریق مود 12 انجام. خب این وایرینگی هستش که ما برای مجموعه انجام دادیم. HMI 7200 و درایو G120C از طریق این سویچ با هم دیگه شبکه شدن. مودی که ما گفتیم توی این آزمایش استفاده میکنیم مودی هستش که یعنی مود شماره 12 هست. آنالوگ اینپوت وارد درایو میشه و ست پوینت های سرعت از طریق این آنالوگ اینپوت تو حالت 0 تا 20 میلی آمپر هست وارد میشه و ست پوینت از اونجا گرفته میشه. ورودی های کنترلی دیجیتال اینپوت 0، 1 و 2 هم از طریق خروجی های Q0، Q1، Q2 داده میشه و مقدار اکچوال اسپید سرعت واقعی منم اینجا مانیتور میشه. حالا ما کاری که انجام دادیم، اومدیم از یه دونه آنالوگ آوتپوت PLC که تو وضعیت 0 تا 20 میلی آمپر میتونه باشه گرفتیم، دادیم به آنالوگ اینپوت این. همونطور که تو توضیحاتم گفتیم حتما باید این درایو زیرش باز بشه، یعنی این کیپد باز بشه. تو اون قسمت سویچی که اینجا قرار داده شده که حالا تو انتهای ویدیو من باز میکنم چون الان متصله، باز میکنم اون قسمت رو هم میبینیم. اون تو مود جریان گذاشته بشه که جریان 0 تا 20 میلی آمپر رو به عنوان رفرنس سرعت داشته باشیم. پس این میشه آنالوگ آوت PLC. آنالوگ اینپوت PLC از کجا میاد که ما تو مود 0 تا 10 ولت گذاشتیم. آنالوگ آوتپوتی که درایو داره میتونه بین 0 تا 20 میلی آمپر داشته باشه. من برای اینکه اینو به ولتاژ تبدیل بکنم که قابل خوندن برای PLC باشه، از یه مقاومت 500 اوم دقیق استفاده کردم. این مقادیر جریانی که اینجا تولید میشه به ولتاژ تبدیل میشه و دو سر این مقاومت رو من وصل میکنم به آنالوگ اینپوت PLC. توی خروجی ها هم گفتیم دقیقاً طبق اون چیزی که مود 12 به ما میگه از 3 تا دیجیتال اینپوت استفاده کردیم. من دیجیتال اینپوت ها رو آوردم از طریق HMI کنترلش میکنم. الان من یک رفرنس سرعتی رو گذاشتم 685. همونطور که اینجا ملاحظه می‌فرمایید 685. چرا؟ چون ارتباط برقراره. اگر من این رو الان استارت بزنم، مقدار سرعت من 685 معادل است با جریان 10 میلی آمپر. یعنی از طریق این آنالوگ
آوتپوتی که اینجا داریم جریان 10 میلی آمپر به درایو وارد شده و چون مقدار دیجیتال اینپوت شماره 0 فعال شده، درایو من شروع به حرکت میکنه. حالا من سرعت رو تغییر میدم، مثلا روی 1000 میذارم. این سرعت 1000 از لحاظ جریانی معادل 14.6 میلی آمپره به درایو وارد میشه. مقدار سرعت طبعا به آنالوگ اوت افزایش پیدا میکنه. از لحاظ ولتاژی 7.26 ولتاژ تولید میکنه که اگر طبق اون برنامه‌ای که ما توی PLC نوشتیم معادل سرعت 993 خواهد شد. علت این اختلاف مثلا اینجا 1993 این هستش که این مقادیری که اندازه‌گیری میشه ممکنه یه تولرانس کوچیکی داشته باشه، خود این مقاومت ممکنه یه تولرانس کوچیکی داشته باشه که در نهایت این اختلاف کوچیک رو رقم بزنه. دوباره من سرعت رو تغییر میدم، مثلا میذارم روی سرعت 500. این سرعت از لحاظ جریانی معادل 7.3 آمپر هستش و از لحاظ ولتاژی معادل 3.6 ولت من اینجا توی خروجی دارم که این 3.6 ولت با آنالوگ اینپوت PLC وارد اندازه‌گیری و نتایج رو اینجا شما ملاحظه می‌فرمایید. من درایو رو خاموش میکنم، استاپ، ولتاژ خروجی آروم آروم به 0 میرسه و کل درایو رو خاموش میکنم که اون قسمت مربوط به نحوه ست کردن رو هم اینجا با هم دیگه ببینیم. پس درایو رو خاموش میکنم. اینجا اگه دقت بفرمایید من این رو باز میکنم، صفحه کلید رو. توی این قسمت یک دیپ سویچ قرار داده شده که این دیپ سویچ میتونه رو مود 0 باشه یا رو مود 1 باشه. رو مود 1 یعنی سمت چپ میشه حالت جریانی و سمت راست میشه حالت ولتاژی.